باور کنین اولی که ما در داخل مسجد میخواستیم بیاییم، چون خانه ما پیدا نتونستیم، جای پیدا نتونستیم، دوست آشنا ما در اینجا نداشتیم. وقتی مسجد میادیم اولادای ما گریه میکردن ما خیرات خور هستیم که ما در مسجد باید بریم، منتظر باشیم که کی برای ما نان میاره، کی برای ما مثلا او میته. زمانی که ما طالبان آمدن و ما تصمیم به این گرفتیم که باید مهاجرت بکنیم، چون در داخل افغانستان واقعا زندگی برای ما خیلی مشکل بود و ما چون سفارتخانه ها، ویزا، همه چی بند بود و ما مجبور بودیم که قاچاقی بیایم طرف پاکستان. زمانی که ما آمدیم بغره پوشیدیم، خیلی تمام اون شؤوناتی را که طالبان در نظر داشتن را مراعات کردیم و خودت به مرز رساندیم. اما متاسفانه در مرز که آمدیم، در مرز واقعا مشکلات خیلی زیادی متوجه همه کسایی که در پشت مرز بودن، حتی ما شاهد لطکوب پیرمردها و مردان بودیم و مشکلات خیلی زیادی را ما سپری کردیم در رو آفتاب. فکر کن ما صفهای طویل را سپری میکردیم، در لب مرز که میرسیدیم از ما پرسان میکردن شیعه، هزاره، و ما زمانی که میگفتیم آره شیعه هزاره و ما را میگفتن پس کنیم. من خودم در اونجا استاد دانشگاه بودم و من در کنار از اینکه استاد دانشگاه بودم ماستری خود خواندم. بعد از اینکه ماستری خود خلاص کردم من دکترای خود شروع کرده بودم. دکترای من در رشته روابط بین الملل بود که من سال سمستر سوم خلاص کرده بودم و سمستر چهارم انیمی سمستر ما باید شروع میکردیم که بر من حتی ایمیلم آمده که انتخاب واحد بکنیم، ولی ما الان با آینده واقعا نامعلوم مواجه هستیم و اصلا مشخص نیست که ما به کدام طرف روان هستیم. تمام روز اطفال ما پرسان میکنن تا کی ما اینجا هستیم، چی خواهد شد، مثلا برای کی ما التماس بکنیم که کمک ما بکنن. یعنی اصلا واقعا ما نمیتونیم که مثلا از مشکلات خود، از آینده خود، از هیچی برای شما بگوییم و اگر جامعه جهانی، سازمان ملل غم ما مردم نخوره و متوجه ما مهاجرا حداقل نباشه، مطمئن باشین یک فاجعه بدتر از افغانستان